الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. همچنان در بحث از گنج هستیم. گنجی امروز دارم براتون که از وجود اون تعجب کنید. گنجی که از زیر عرش خداوند هست. گنجی که خداوند اون رو برای شما به عنوان یک گنج قرار داده و پیامبر فرمود این یک گنجی است در زیر عرش. عرش خداوند میدونید که وسع کرسیه السماوات والارض. کرسی خداوند به اندازه همه آسمان و زمینه و عرش خداوند از اون هم بالاتره. اون وقت کرسی مانند یک حلقه است در یک دشتی که بسیار بسیار فراخ، مانند یک حلقه کوچیکیه که در یک بیابان برهوت انداخته شده باشه. اینقدر عرش خداوند عظیمه، ولی این کنز از زیر عرشه. کنزی که امروز میخوام براتون صحبت بکنم کلید گشایش همه مشکلاته. زمانیه که انسان تماما اختیار و توانایی و قدرت رو از خودش سلب کنه و اون رو به خداوند عالم واگذار کنه. این کنز امروز که گفتن اون بسیار بسیار مهمه و اگر اهل علم سفارش میکنند، اگر گرفتاری داشتید، اگر در جایی گیر کرده بودید، این رو زیاد بگید. اون هم گفتن لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. گفتن لا حول ولا قوة است. سنت هست که بعد از نمازها، بعد اینکه گفتی لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو على كل شيء قدیر، باز هم بگی لا اله الا الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. این رو سنت هست که بعد نمازها بگید. که وقتی که امروز میخوایم در مورد این موضوع بسیار مهم صحبت بکنیم که در اون در واقع معنی عظیمی وجود داره، در این کلمه گفتن لا حول ولا قوة الا بالله توحید هست، یکتاپرستیه. در معنای این جمله اجلال و تعظیم خداونده. در معنای این جمله اظهار عجز و ناتوانی خودت است. در معنای این جمله این که همه کارها رو به خدا واگذار میکنی و خودت رو بدون اختیار و بدون هیچ چیزی به خداوند میسپاری. در معنی این توکل کامل وجود داره، توکلی که هیچ شکی درش نیست. در معنی این جمله استعانت به خداوند و طلب کمک از خداوند وجود داره. تعجب میکنید تا این جمله رو میگید همه این معانی وجود داره. وقتی که شما میگید لا حول ولا قوة الا بالله، واقعا گنج عظیمی است. دارید اظهار میکنید که فقط یک اله و معبود به حق وجود داره، اونم الله، که هیچ حول و قوتی جز حول و قوت اون نیست. درش توقیر و تجلیل و تعظیم خداونده. وقتی که میگی لا حول یعنی هیچ تلاشی وجود نداره. همه تلاش ها اگر خدا نخواد بی معنیه. هیچ قوتی هم وجود نداره. هر چی در این دنیا میبینید، از بشر و از درخت و کوه و دشت و بیابان و کهکشان، همه هیچن، قدرتی ندارن اگر قدرت خداوند نباشه، اگر خداوند به اونها قدرت نده. پس تعظیم خداوند و تجلیل و توقیر پروردگار عالم هست. درش توکله، یعنی که میگه خدای من از خودم سلب قدرت کردم، همه رو به تو تکیه دادم. توکلم و اتکای من به تو است ای پروردگار. و همچنین وقتی این لفظو میگید مقصود اینه که خدای من حول و قوتی ندارم، به حول و قوه تو اتکا کردم، پس خدای کمکم کن. معنی استعانت در اون وجود داره. و همچنین با گفتن اینها دل انسان به آرامش میرسه و آرامش پیدا میکنی که تو متکی به جایی هستی که قدرتش مافوق همه قدرت هاست. همه حول و تلاش ها، همه جستجوها، همه برنامه ریزی های ما در برابر حول و قوه الهی چیزی به حساب نمیاد و اگر خداوند نخواد هیچ تلاشی به ثمر و به نتیجه نخواهد رسید. ببینید وقتی که میبینیم در حدیثی که میفرماید، در این حدیث که پیامبر اکرم علیه السلام فرمود، میگه این کلمه از زیر عرشه. پیامبر فرمود غرس و باب. به اینجا میگه
لکن غراس الجنة و ابوابها، یعنی جزو کشت درختای بهشته. جزو شما هر بار که اینو میگی یک درختی برای تو کاشته میشه در بهشت و خودش گنجی از گنجینه های بهشت است. گفتن لا حول ولا قوة الا بالله. ببینیم حدیثی که روایت شده است و اکثر صحابه روایت کرده اند. ابو موسی اشعری میگه لما غزا رسول الله صلی الله علیه و سلم خیبر، وقتی که رسول الله حمله کردند به خیبر و جنگ خیبر صورت گرفت، رسول الله علیه السلام رفتن به سوی اشراف مردم. اشرف الناس علی واد فرفعوا اصواتهم بالتکبیر، مردم همه الله اکبر گفتند، با صدای بلند الله اکبر میگفتند و تکبیر میگفتند. رفعوا اصواتهم میگه پیامبر اکرم علیه السلام فرمود اربعوا علی انفسکم انکم لا تدعون اصم ولا غائبا. گفت که صداهاتون رو پایین بیارید، شما اگر خدا رو میخوانید خدایی رو نمیخوانید که نشنود یا غایب باشد و حضور نداشته باشید، اون رو با صدای بلند صدا بزنید که بیاد. بلکه گفت انکم تدعون سمیعا قریبا، شما کسی رو میخوانید که میشنود و نزدیک است. پس صداتون رو خیلی بالا نبرید. و هو معکم، همیشه همراه شماست. گفتند ابو موسی اشعری میگه و انا خلف دابه رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه من پشت اسبی بودم که پیامبر بر اون سوار بود یا شتر. خلاصه دابه یعنی هم میتونه اسب، شتر، الاغ، هر چی باشه. پیامبر سوار بر یک مرکبی بود. میگه من پشت سر ایشون بودم و گفتم لا حول ولا قوة الا بالله. داشتم این رو میگفتم، تکرار میکردم. گفت پیامبر فرمود یا عبدالله، گفته یا عبدالله ابن قیس. میدونی ابو موسی اشعری اسمش عبدالله ابن قیس بود. گفت که منم گفتم قلت لبیک یا رسول الله، برای رسول الله بفرمایید. گفت که الا ادلک علی کلمه من کنز من کنوز الجنه، میخوای یک کلمه رو به تو یاد بدم که از گنجی از گنجینه های بهشت باشه؟ قلت بلا یا رسول الله فداک ابی و امی، گفتم ای رسول خدا پدر و مادرم فدای تو باد، بفرمایید. گفت که لا حول ولا قوة الا بالله. این را هم امام بخاری و مسلم روایت کردن. بگو لا حول ولا قوة الا بالله، یک گنجی از گنجهای بهشته. وقتی گفته میشه گنج یعنی خیر بسیار فراوان به یک باره. ببینید شما وقتی یک گنجی رو پیدا میکنید، میبینید به یک باره یک چیز بسیار با ارزش رو پیدا میکنید. مثل این نیست که شما برید مثلا کار میکنید، کار کردن کم کم یک ثروتی رو برای شما جلب میکنه، ولی گنج که پیدا میکنید به یک باره بدون اینکه خلاصه انرژی زیادی براش صرف کنی، صاحب یک ثروت عظیم خواهی شد. یک ثروتی که واقعا تو رو بی‌نیاز میکنه. وقتی که میگیم ثروت، تنها ثروت مادی نیست، اینجا هم ثروت مادی هم معنویه. فرمود که این کنزی از کنزهای بهشته. باز هم این روایت در جاهای دیگری اومده که صحابی دیگر هم گفتند که رسول الله علیه السلام مرا فرا خواند، گفت که الا ادلک علی کنز من کنوز الجنه، میخوای بیاد بگم یکی از گنجینه های بهشت چیه؟ گفت بله. گفت بگو لا حول ولا قوة الا بالله. این هم در سنن ابن ماجه اومده و صحابی دیگری باز روایت کرده، از سعد بن عباده اومده، از روایت های دیگری اومده که همه اینها یک معنی رو برای ما متطاعی میکنه و روشن میکنه. اما از ابوذر یک روایتی اومده، گفت که امرنی خلیلی رسول الله صلی الله علیه و سلم بسبع، گفت که پیامبر من رو به 7 چیز امر کرده. یکی امرنی به حب المساکین، به من گفت که بیچاره ها رو دوست داشته باشم. و الدنو منهم، از اونها نزدیک بشم، باشون دوستی کنم. امرنی ان انظر الی من هو دونی، به من دستور داد که به کمتر از خودم نگاه کنم. ولا انظر الی من هو فوقی، به بالاتر از خودم نگاه نکنم. امرنی ان اصل الرحم، به من امر کرده که صله رحم رو به جا بیارم. و ان اتدبر و این ادبرت، اگر اونا پشت به من کردن من با صله رحم رو به جا بیارم. و امرنی الا اسأل احدا شیئا، به من امر کرده است که از کسی طلب نکنم، یعنی گدایی نکنم، از کسی طلب کمک نکنم، هیچ چی رو نطلبم. امرنی ان اقول بالحق، حق رو بگم، و این کان مرا، اگرچه تلخ بود. امرنی الا اخاف فی الله لومة لائم،
دستور به من داد که در راه خدا از هیچ سرزنشی نترسم و هر حقی رو بگم، امر به معروف کنم، نهی از منکر بگم، حتی اگه مردم منو سرزنش کنن باز هم کوتاه نیام. و باز فرمود و اما آخری فرمود و امرنی ان اکثر من قولی لا حول ولا قوة الا بالله فانهن من کنز تحت العرش. گفت که این جمله رو بگم، این کلمه رو بگم که بگم لا حول ولا قوة الا بالله، که این از گنجی از گنج‌های زیر عرش، یعنی خیلی اختصاص داره و بسیار بسیار مهم هست. ببینید علما در این باب چه میگن. شما هیچ گنجی رو به اندازه این سراغ نداری. شما داری توحیدت رو میگی، توکل رو میکنی، از خودت سلب اختیار میکنی، خداوندم به این اعتقاد و باور تو است که آنچه را که میخواهی بهت خواهد داد. فرمود امام نووی میفرماید که میگه چرا این گونه هست، چرا این معنی عظیم رو داره. میفرماید انها کلمه استسلام و تفویض الى الله تعالی و اعتراف بالاذعان له و انه لا صانع غیره ولا راد لامره و ان العبد لا يملك شيئا من الامر. خیلی مهمه. گفت که معنیش اینه که شما یعنی با گفتن این کلمه تسلیم امر خداوند شده اید. تسلیم کلن هیچ اختیاری از خودت میگی ندارم و کارتو به خدا واگذار کردی. تفویض امر الی الله یعنی دیگه من اختیاری از خودم ندارم، کارمو به خداوند واگذار کردم که برایم انجام بده. اعتراف هست به این که خداوند همه کاره هست و خودت هیچ کاره. هیچ صانعی غیر خداوند نیست. هیچ امری از اوامر خداوند قابل رد نیست. وقتی خداوند بفرماید کن فیکون، دستوری بده حتما میشه. به خاطر همینه که ما هیچ کاری رو نمیتونیم بدون استعانت و بدون کمک خداوند انجام بدیم. به خاطر همینه حتی وقتی که میگیم خدایا در نمازمون میگیم ایاک نعبد و ایاک نستعین، میگیم اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم تا آخر. این نستعین، نعبد و نستعین، ما طلب استعانت از خدا میکنیم. قرار بندگی کنیم میگیم ایاک نعبد، بعد میگیم ایاک نستعین. نمیتونیم. استعانت یکی از مهمترین معانیه که در معنی این کلمه لا حول ولا قوة الا بالله وجود داره. ما حتی نماز خوندن رو هم بدون استعانت خداوند نمیتونیم انجام بدیم. نفس رو نمیتونیم بدون اجازه خداوند بکشیم. ذکر و تسبیحات رو بدون کمک الهی نمیشه انجام داد. به خاطر همین وقتی که اذان گفته میشه، پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند هر وقتی که اذان گفته شد اگر اذان رو تکرار کنید و وقتی رسیدید به حی علی الصلاة بگید لا حول ولا قوة الا بالله. حی علی الفلاح میگید لا حول ولا قوة الا بالله. این رو در جواب اذان میگیم. معنیش چیه؟ حی علی الصلاة میگه بشتابید به سوی نماز. شما در جواب میگید لا حول ولا قوة الا بالله. نمیگید باشه، نعم، میایم، چشم، سمعنا و اطعنا. نگفت که سنت نیست که بگید سمعنا و اطعنا. سنت نیست که بگید لبیک یا رب، بلکه سنت بگید لا حول ولا قوة الا بالله. چرا؟ چون در اونجایی که میگیم اگه در جواب حی علی الصلاة که میفرماید بشتابید به سوی نماز، اگه میگفتیم باشه حتما میایم به سوی نماز، اطاعت کردیم و اومدیم، لبیک گفتیم و اومدیم. ولی تو که اگه خداوند کمکت نکنه، اگر خداوند نخواد میتونی نماز بخونی؟ هرگز نمیتونی. به خاطر همین اصل اساس اینه که از خودت نیست، باید خداوند به توفیق بده، باید حول و قوه الهی همراهت باشه که بتونی نماز بخونی. حتی برای نماز خوندن هم میگی لا حول ولا قوة الا بالله. یعنی ما نمیتونیم نماز هم بخونیم اگر حول و قوه الهی نباشه، اگه کمک و مساعدت و استعانت خداوند نباشه پشت سرمون، امکان نداره بتونیم برای نماز هم ظاهر بشیم، حاضر بشیم. به خاطر همین خیلی مهمه این رو باید بگیم. و نقطه جالبی که باز میگه معنای کنز چیه؟ امام نووی میگه انه ثواب مدخر فی الجنه. میگه عبارت کنزی که در این دعا، در این ذکر اومده که میگه یک گنجی از گنجینه های بهشته، یعنی گنجی از ثواب و اجر برای تو قرار داده شده در روز قیامت در بهشت.
میگه ثواب بسیار با ارزشی است. کما ان الکنز انفس اموالکم، همونطوری که گنج وقتی که میگه به گرانبهاترین اموالتون میگن گنج، این گنجه، به گرانبهاترین چیزی که دارید میگه گنجه. به خاطر همین اینم اینجا این گونه هست. و امام ابن قیم میگه لما كان الكنز هو المال النفيس المجتمع الذي يخفى على اکثر الناس، همونطوری که گنج یک مال با ارزشی است که از دید مردم پنهان میکنند، همینطوری این کلمه این گونه هست، مانند اون گنجی که بسیار نفیس و با ارزش هست، این هم بسیار نفیس و با ارزشه. من میخوام این چیزی رو بهتون بگم که شاید خاتمه صحبتمون بشه. پیامبر اکرم علیه السلام فرمود اگر هر وقتی کسی از شما میخواد از خونه بره بیرون، میخواد بره به دنبال کارش، بگه بسم الله توکلت علی الله ولا حول ولا قوة الا بالله، در اینجاست که گفته می شود کفیت و وعیت، و در ادامه حدیث میفرماید شما اگر از خونه رفتید بیرون این دعا رو گفتی بسم الله، به نام خدا، توکلت علی الله، من اعتماد کردم به خداوندم، به اون پشت بستم در انجام کارها. بعد گفتی لا حول ولا قوة الا بالله، میفرماید که ملائکه بهش میگن هم کفایت شدی، حمایت شدی و اجر و ثوابت هم محفوظه. این در گفتن این حدیث بسیار بسیار با ارزشش که همیشه میخونیم. ببینیم میگه چی؟ میگه هدیت، هدایت یافتی، و وقیت، و حمایت شدی، و کفیت، و اون چیزی که میخواید برات کفایت شده، فتتنحى له الشیطان، شیطان هم از مسیر راهش میره کنار. فیقول الشیطان لآخر، یک شیطان به شیطان دیگری میرسه، بهش میگه چی؟ میگه کیف حالک برجل قد هدی و کفی و وقی، چیکار میتونی بکنی باش در حالی که هدایت یافته، حمایت شده و کفایت هم شده، هیچ کاری نمیتونی باش بکنی. ببینید چقدر با ارزش این کلمه و چقدر مهمه، گنجی است واقعا با ارزش. این لفظ رو زیاد بگید لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم، هر چقدر میتونید این رو بگید. به انتهای برنامه رسیدیم، تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.